در خدمت شما هست. سلامت باشید. خواهش می‌کنم. بسم الله الرحمن الرحیم. تبریک میگم به تیم داماش بابت بردی که به دست آوردن. ما والا ببینید در مورد بازی بخوایم صحبت بکنیم، باختی که امروز دادیم خب متاسفانه شاید میشه گفت که ما باختمون فنی نبود و یه سری عواملی از هفته‌های گذشته اول مشکلاتی رو برامون به وجود آوردن. نمیدونیم حالا بنالیم از اشتباهاتی که به اصطلاح بر ضررمون تو هر بازی اتفاق میفته و یا اینکه تیمایی که دنبال بازیکن گرفتن هستن بنالیم که وقتی تیمی مثل سایپا میاد نامه میزنه به باشگاه ما بازیکن ما رو میخواد تماس میگیرن و وقتی جواب منفی میگیرن دوباره ادامه میدن. حدود الان بالای 1 ماهی که دنبال بازیکن ما هستن و این روش ها دیگه اصلا منسوخ شده، اینا دیگه کهنه شده که بیایم به بازیکن‌های حریف وقتی زنگ میزنین و یا تماس میگیرین و یا نامه میزنین و جواب منفی یه باشگاهی رو میگیرین دیگه ادامه بدین. اینا دیگه من نمیدونم چه کارهاییه که انجام میدیم و یا اینکه متاسفانه اتفاقاتی درون تیم خودمون تو این 1-2 هفته افتاد. خودزنیایی که خودمون داشتیم، یه سری تماشاگرها اومدن یه تمرین مفید ما رو از ما گرفتن، شلوغی که کردن سر تمرینمون و متاسفانه تمرکز تیم به هم خورد و اینکه من حالا جا داره از تک تک بازیکنام تشکر بکنم بابت اینکه اومدن باز با توجه به مشکلات، مسائل، نمیدونم اون به هم خوردن تمرکزشون باز با تمام وجودشون جنگیدن، تلاش کردن و تا آخرین لحظه به اصطلاح دست از تلاششون نکشیدن و امیدوار بودن برای رسیدن به گل. اون نیمه اول به هر حال بازی شرایط برابری رو داشت. خب متاسفانه مثلا واقعا از 10 کیلومتری میتونی متوجه بشی که توپی که پنالتی یه دفعه جریان بازی عوض میشه. حالا درسته توپو ما گلرمون گرفته ولی اصلا شما من نمیدونم والا چرا این اشتباهات یک بار به نفع ما نمیشه. اینا چه چیزاییه که به هر حال ما بخوایم صحبت بکنیم خب متاسفانه نباید در این رابطه صحبت بکنیم و مسئولین هم پیگیر این مسائل نمیشن که ببینن چرا این اتفاقا میفته. و خب حالا نیمه دوم هم بعد از دریافت گل باز موقعیتی رو داشتیم میتونستیم به گل برسیم که متاسفانه خب حالا توپی رو که ضربه به دروازه زدیم گلرشون به موقع عکس العمل نشون داد و توپو در آورد. ولی باز شما نگاه بکنید، شما برید نیمه اول رو نگاه بکنید، ما یه سری مشکلاتی که متاسفانه الان جدیداً تو فوتبال ما هست، به هر حال ما شاید اگه یک امتیاز از این بازی میگرفتیم برای ما خیلی خوب بود. ولی نیمه اولی که بازی برابر بود و داماش به گل نیاز داشت و به برد نیاز داشت، شما ببینید ما 1 ثانیه وقت تلف نکردیم تو نیمه اول. ولی خب متاسفانه زمانی که داماش گل زد ما وقت کشی ها رو میبینیم و بعد وقت اضافه ای که داورا اعلام میکنن. اینا چیزاییه که خب متاسفانه تو فوتبال ما هست و ما باید با این موارد رو بسازیم و اگه بخوای تو فوتبال ایران بخوای سالم کار بکنی به هر حال این چیزا رو باید باش کنار بیای و ما هم کنار اومدیم. مجدد تبریک میگم به تیم داماش و انشالله که هرچه سریعتر ما خودمون رو جمع جور بکنیم برای بازی آینده و به امید خدا بتونیم امتیازهای لازم رو کسب بکنیم. من در خدمتتونم. اگه سوالی هستم از باشید. من سوال من یه چیز دیگه بود ولی یه نکته گفتید، یه نکته خدمتتون عرض کنم. سر صحنه پنالتی دروازه‌بان خودتونم ما دیدیم چندین دقیقه روی زمین افتاد و کتفشو گرفته بود که آسیب دیده، اما بعدش هم ما اصلا بعد اون صحنه هیچ اتفاق دیگه ندیدیم که ایشون داشته باشن و گویا حالا مثلا نمیدونم فقط همون صحنه انگار از من یه کتف درد داشتن. یه 2-3 دقیقه خود ضربه پنالتی اوقات تلف شده داشت. این نکته حالا اگه صحبتی هست توپی که دایوی که زد و اون توپو اونجا در آورد خب شاید به اصطلاح باعث به اصطلاح حالا آسیب دیدگی که بگیم منجر به بیرون اومدنش نشده ولی
شما خب بعد از اون مگه ما مثلا دیگه داشتیم که بازیکنمون بندازه یا گلرمون خودشو بندازه، ولی ما بعد از گل داماش شما به هر حال بارها دیدین برای بازیکناشون خودشون انداختن. حالا این یه خورده دیگه طبیعی شده تو فوتبالمون، ان شاءالله که این روند همیشه ادامه پیدا کنه. دوم اینه که چطور عملکرد مس تا هفته 8 شما خیلی تیمتون رو به جلو، روند از نظر امتیازی تو جدول خیلی بهتر بود، اما بعد از هفته 8 فکر کنم تا هفته 15 بردی نداشتید و 4 تا مساوی گرفتید توی 5 بازی اخیر. چی شد مس اینقدر پرنوسان این فصل نتیجه گرفت؟ برد خیلی بهتری داشتید توی برد که البته از بهست ما برد داشتیم و هفته 15 ولی ببینید به هر حال یه تیم اگه قرار باشه به اصطلاح در طول یک فصل اگه برنامه برای صعود باشه و بخواد صعود بکنه، به هر حال در طول یک فصل باید تمام به اصطلاح اون فضاها آماده باشه و تمام ابزار کار آماده باشه برای موفقیت. ما خب شروع خوبی رو داشتیم توش به اصطلاح نیم فصل اول و بعد از اون هم اینکه مسافرت هایی که داشتیم تو چندین به اصطلاح ما هر سفری رو که میریم چند تا مسیر داریم، خستگی هایی که به وجود اومد، آسیب دیدگی هایی که به وجود اومد و مواردی بود که دستمون رو خالی کرد، مخصوصا تو تعویضا ما بازیکن جایگزین نداشتیم و مجبور بودیم تقریبا از 11-12 نفر یا نهایت 13 نفر استفاده بکنیم تو اکثر بازی‌ها و این خستگی‌ها، آسیب دیدگی‌ها، حالا یه وقت مریضی به وجود می اومد یا چهار اختراعی می‌شدن، دستمون از این بابت خالی بود. به خاطر همین ما اون روندی که تو 8 بازی 9 بازی اول داشتیم اونا دیگه تقریبا یه خورده ترمزمون کشیده شد، ولی خب تو نیم فصل دوم الان بازیکنایی رو جذب کردیم که میتونن به ما کمک بکنن، مخصوصا تو تعویضا و حال دستمون بازتره. ولی خب به هر حال ما باید همه فضا، همه مجموعه باشگاه، شهر همه در کنارت باشن، همه حمایت بکنن تا اینکه یه تیم بخواد موفق بشه و یا نتیجه بگیره، که انشالله حالا باید ببینیم که در هفته‌های آینده و روزهای آینده چه اتفاقی میفته. آقای چکی خسته نباشید، تیم شما خوب بازی کرد، خیلی خوب بازی کرد، میتونستم هم کننده باشه، من خوب بازی بدفع داماش شد، اونا هم 20 احتیاج داشتم، شما هم احتیاج داشتیم، ولی اونا باید شرایطشون. یه بحث دیگه این بود که ما شما تبریک میگیم که ماجرا شما شد سرپرست استقلال. سلامت باشید. صحبت استقلال که تیم خودتونه، کاپیتانشون بود، سالا اونجا بازی کردی، عشق شما بود، ما شیرین شما جزو گزینه‌های استقلال هستید. چرا استقلال به این روز افتاده که هزاران تماشاچی، 30,000-40 میلیون تماشاچی داره؟ واقعا نگران استقلال باید چی باید کرد استقلال دوباره خب ببینید البته این سوال در رابطه با بازی نیستش، ولی به هر حال ببینید تو هر مجموعی فرق نمیکنه، هر مجموعی حالا تو تیم‌های بزرگ مخصوصا استقلال تصمیم گیری ها و اینکه حمایت ها و پشتیبانی ها اگه به موقع باشه، درست باشه، به هر حال این اتفاقات شاید نیفته. باید موشکافی بشه، کارشناسی بشه، نگاه بشه، ببینن چه اتفاقایی میفته در درون تیم استقلال و یا تو مجموعه، حالا از مجموعه طرفداریش بگیر، فضای مجازیش بگیر، تا بقیه ببینن که ایراد کار کجاست و اونو برطرفش بکنن. حالا با تغییراتی که صورت گرفته امیدواریم که در حال فضای بهتری برای تیم استقلال به وجود بیاد و انشالله که نتایج بهتری بگیرن. با شما صحبت نکردن در مورد؟ نه، با من صحبتی نشد. آقای فکری خسته نباشید. از من خدمت شما، من البته سوالم نه سواله و نه اینکه در مورد میشه گفت بازی، در مورد شخصیت شماست. من چون امروز
در طول بازی دیدم که مثلا گاهی اوقات نیمکت شما معترض بود یا بازیکنان و نیمکتتون رو دعوت به آرامش می‌کردید و خودتون هم اگه گاهی اعتراضی به داوری داشتید در کمال ادب بود. من این رفتار شما رو ناشی از هم تجربه بالای شما و هم اخلاق درستی میدونم و دوست دارم به عنوان در واقع خبرنگار به بقیه مربی‌ها از همینجور بگم، شاید در اون جایگاه نباشم که میشه شما رو به عنوان نمونه از اخلاق در زمین ورزشی نام برد، مثل بقیه بعضی از مربی‌ها که حالا دوستان همیشه تیم مقابل رو به حاشیه بکشن نبودید و من از اینجا به شما تبریک هستم. سلامت باشی، خیلی ممنون. ببینید اصلا برنامه ما اصلا نیستش که ما دنبال جنجال باشیم یا تو بازی بخوایم دنبال وقت کشی باشیم و یا رفتارهای غیر اخلاقی باشیم. الان تمام برنامه‌مون اینه که توی فضای کاملا جوانمردانه بیایم فوتبال بازی بکنیم و اگه بردیم خب به هر حال مبارکمون باشه، اگه باختیم به حریف میریم تبریک میگیم و به هر حال ما این بالا پایین فوتبال رو دیدیم، برد و باختاشو دیدیم و به هر قیمتی دوست نداریم امتیاز بگیریم، ولی خب فضای فوتبال ما این شخصیت و این اخلاق رو فعلا نمیطلبه. باید مسیرت عوض باشه، باید رفتارهای دیگه انجام بدی تا بتونی تو فوتبالمون موفق باشی. سلامت باشی. سوال کلی از مجموعه شما داشتم. مجموعه مثل تیم‌های متفاوتی داره. شما این پتانسیل رو توی مثل شهر بابک دیدید که در آینده یا حالا هر وقت بخواد صعود بکنه به لیگ برتر یا همچین تفکری داره مجموعه مثل شهر بابک؟ ببینید تفکرات باشگاه، اصلا سیاست باشگاه امسال خب زمانی که با من قرارداد بستن خب همچین تفکری نبوده. به حال دوست داشتن هم ما تو خود شهر یه زیر ساختایی بوده و هستش که استادیوم الان در حال آماده شدن چمن طبیعیمون و از اون طرف به هر حال تو بحث هتل باز شهر هنوز هتلی که بتونه از تیم‌ها به اصطلاح پذیرایی بکنه هنوز نداره و در حال آماده شدن هست. تو بحث بازیکنای جوون و بازیکنای بومی به هر حال ما دنبال باز توجه به تیم پایه هستیم و این ساختار و این زیر ساختو داریم آماده می‌کنیم. گفتم به هر حال باشگاه امسال بنای صعود نداشته ولی برنامه 2 ساله و 3 ساله میتونه این اتفاق براش بیفته چون این پتانسیل داره. به هر حال شرکت مجموعه ملی مصر این توانایی رو دارن، این پتانسیل رو دارن که برنامه‌ریزی خوب انجام بدن و بتونه تیم به لیگ برتر صعود بکنه. ولی خب اینا همه مستلزم اینه که ثبات در کار باشه دیگه. ثبات حالا هم اگه مثلا از مربیشون راضی هستن خب اجازه بدن کار بکنه، اگه مدیریت از شکل کار مدیریت راضی هستن مدیریت باید ثبات داشته باشه و اینکه خب برنامه‌هایی رو که به اصطلاح بهش فکر میکنن اون برنامه‌ها رو بیارن پیاده بکنن و فضایی هستش که تیم بخواد به اصطلاح صعود بکنه به لیگ برتر ولی نه برای امسال. ما تمام تلاشمون رو میکنیم که انشالله هر حال تا زمانی که اینجا هستیم بتونیم تغییراتی رو به وجود بیاریم و خدمت بکنیم به مردم شهر. کیفیت زمین خوب بود خیلی. هم کیفیت حالا یه خورده فکر کنم چمن بلند بود میشد چمن بازی رو کوتاه بکنن و اینکه باز من در آخر جا داره از طرفدارای تیم داماش تشکر بکنم. حتی قبل از بازی شروع کردن به تشویق تیمشون و هیچ گونه بی احترامی به حریف نکردن و یا حتی به داور من بی احترامی خاصی رو ندیدم و خب اینم ما میتونیم اینم نشون بدیم به هر حال به تماشاگرای دیگه که میتونن فقط با تشویق کردن تیم خودشون انرژی خوب به تیم خودشون بدن و باعث موفقیت تیمشون بشن و وقتی من اینجور میبینم که طرفدارا عاشقانه تیمشون رو دوست دارن، تیم حالا تقریبا الان دقیقا نمیدونم چندم جدوله
ولی با اینکه حالا پایین جدول هست میان اینجور عاشقانه حمایتش میکنن، واقعا جای تقدیر داره و باز ازشون تشکر میکنم بابت فضای خوبی که تو سکوها به وجود آورد. متشکرم. مرسی شما.